اینو عزیزانم من ویدیوم یه ذره فرق میکنه. حلیمی که قراره بیاد بالا اولین ویدیوم صدا توش نیست، ولی گفتم براتون توضیح بدم که این الان 800 گرمه اینجوریه و یه روز کامل تو آب بوده. مال ما اینجوری هست، تو پاکت میاد اینجوریه. و من با گوشت گردن درستش کردم. گوشت گردن رو باهاش گذاشتم تقریبا 7-8 ساعت. اینجا عزیزانم من حلیم کل شب رو گازه بوده، الان تازه برگشتم و خاموشش کردیم تقریبا دم صبح و الان میارمش. گوشتشو در آوردم، همه استخوناشو گرفتم و گوشت بوقلمون میشه فکر کنم، سینه‌شو جداگونه پختم، این برای روش و الان میارمش بالای دستم که ببینین. الان دیگه باید میکسش کنم. فکر کردم با گوشت کوب، ولی دیدم اینجای دستم تو کار اذیت شده، اینجای دستم درد میکنه، خیلی کار داره، پس با همون گوشت کوبا میزنمش برقیا. بعد قشنگ باید میکس بشه و خیلی کم نمک باید الان دیگه توش بریزم، به خاطر فقط یه مزه خوبی بهش میده. و وقتی تزیین کردنش یه نیم ساعتیش هم میذارمش مثل دم بکشه، دم کنی میذارم روش. بعد با روغن کرماشایی و شکر و دارچین تزیینش میکنم. اینجا عزیزانم من گوشت گردن براش گذاشتم، باهاش کاملا نشستم، استخوناش در آوردم و رشتیشش کردم و اینو جداگونه میخوام یه ذره بزنمش با گوشت کوبا و قاطی خود گندمه میکنم و تقریبا 7-8 ساعت اینا رو گاز بوده، ولی اولش زیاد بعد کم. و من اولاش کفش رو گرفتم که این کف روش حتما باید وایسین رو سرش بگیرینش، چون اگه اینا نگیرین خیلی بدمزه میشه. یه چیزای ریزی داره، حتما باید رعایت شه، وگرنه اون حلیم ایران براتون در نمیاد. اگه این کارا رو بکنین قشنگ کش میاد مثل مال ایران. و من این که گوشته رو استخوناش کامل در آوردم، اینم سینه سویدی میشه کارکون، چی میشه، بوقلمون، جداگونه پختمش، خیلی کم توش نمک ریختم، اندازه نوک قاشق، نصف قاشق میشه چایخوری، که فقط مزه نمک گرفته باشه. و اینو الان میتونم با یه ذره روغن کرماشایی تفتش بدم، یه خیلی کمم دارچین که مزه بگیره، میریزمش برای تزیین روش و این میبرم برای اونایی که عقیده دارن و مسجد میفرستن. اینجا اینقدر باید بزنین اینو که کش بیاد و هیچ
برای توش و یه ذره میخوام از این روغنه با یه ذره از سینه بوقلمونه تفتش بدم، با دارچین بریزم توش که مزه خیلی خوبی بهش میده. ولی برای توی خود روش، یعنی برای تزیین کردنش، میخوام روغن کرماشایی بریزم. ولی روغن کرماشایی چون خیلی گرونه برای مسجده نمیریزم، شاید خیلی هم دوست نداشته باشین، بوش خیلی قویه. این مامانم برام فرستاده، قربون مامان قشنگم برم. این با میذارم با سینه بوقلمونه روش، فقط با دارچین و شکر. ولی اینو الان من سینه ها رو که اینجوری ریشش کردم، اینو میریزم تو این مرغه روغنه مقداریش، تفتش میدم با دارچین و میریزم توش. این خیلی مزه خوبی بهش میده. اینو من الان میریزم توش و دیگه آخراشه و دیگه میبرم میریزم توی بشقابایی که میخوام ببرم. دیگه تموم، تقریبا نیم ساعت گذاشتمش دمم کشید که مثلا آب نندازه و کشتر بیاد. ولی قلیزیش باید اینجوری باشه، نباید سفتر از این باشه، چون بعد از اینکه سرد بشه سفت میشه. اینم حلیممون شد، یک حلیمی مثل حلیمای ایران، محشر در اومده. بعد برای همه من دعا کردم، برای خودم هم تازه میخوام دعا کنم. اولین چیز فقط سلامتی میخوام برای خودم و بچه ها. برای اونایی که هم هر نیتی داره از قلبم خدا کمکش کنه. زن پایینی خونمونم مسیحیه، داره برای عیسی مسیح پایین دارن کلیچه درست میکنن، رفتم یه ذره کمکشون کردم. اونا هم جداگونه دارن، اونا هم چیز دارن، یه تقالیدی دارن این شب، بعضیشون هم روزن. دیگه سلامتی برای همه، دل خوش. میرم دیگه ویدیو آخر بگیرم و اولین کاری که الان باید بکنم سینه بوقلمونه رو یه ذره تفتش بدم کنم. این ویدیو یه ذره طولانی بشه، ولی اینو سعی میکنم بهشون بگم اینو برام بذارم برای آخر ویدیو، برای اینکه عربا حوصله ندارم که من ببینن 2 ساعت من حرف زدم. ولی واقعا یه چیز محشری شده، به شرطی که آدم، بعضیا میان از اونی که مثل پرک من یه بار درست کردم، اصلا مثل حلیم نیست. من یه بار خریدم هم از اینجا، از یه شیرینی فروشی، متاسفانه هست همون پرک ها بود، اصلا مزه مال ایرانو نمیداد. ولی الان این من خوردم با روغن کرماشایی ذره ریختم روش، چون روغن خیلی قویه، خیلی کم، و باور کنین از مال ایرانم بهتر شده. گوشتی که توش میریزین حتما گوشت تازه باشه و چربی نباید داشته باشه، برای اینکه چربی توی این مثل آبگوشت نیست، این تو حلیم بدمزه میشه اگه توش چربی باشه. و همین دیگه. دارچینتونم باید دارچینای کوچیک بخرین، تازه. من معمولا از اینا میخرم برای اینکه بوش نره. و بعد تزیین که کردم با آخراش میارم، ببینین اینجوری شده. این حلیم پرگوشت و با روغن کرماشایی و دارچین و شکر، گوشت بوقلمون تزیینش کردم. بریم با هم درستش کنیم عزیزانم.